بیمالم اما مالیدم بد نیست، شاگرد خودمم زیا هم مربیم، واسه مجوز فیلم و بد نیست. برو یس. مردم ایران سلام، من معذرت میخوام، به من دنده دادن، من کلاژو که گرفتم من مجبور شدم ترمز دستی رو که بکشم، بعد دیگه من اینطور شد که اونطور شد. توی این قسمت از مسابقه شما باید با لگد برید توی ستون تخت جمشید، اگر افتاد که افتاد، اگر نیفتاد با تفنگ بزنید همشو تخریب کنید. مردم ایران سلام، من اصلا اون روز اونجا نبودم، اون مسابقه اصلا مال من نبود، اصلا من وجود ندارم و واقعا من معذرت میخوام، هرچند که من نبودم، مچ هستم، من ربط ندارم. این فانتینا چه آدم بیشرفیه. آی لذیذی آنتن زنده است. چه داره با آدم بی پخش زنده است آی لذیذی. بابا چه بدار. آقای لذیذی این چه حرفی بود توی پخش زنده زده بودین؟ آقا الان شما راست میگی جلو رفیقات فوش نمیدی، ما رفتیم تو تلویزیون فوش دادیم، چه فرقی میکنه؟ ما جلوی رفیقامون حرف میزنیم، پخش زنده که حرف نمیزنیم. فرق نمیکنه. الان تو همون لخت نمیشه، همینطور لخت تو تلویزیون، چه فرقی میکنه؟ مگه دستشویی نمیری اونجا هم تو تلویزیون برو دستشویی؟ فرق نمیکنه. بابا الکی حاشیه درست نکنید.